در قدیم الایام میگفتن راه بزرگ خراسان و در یک زمانی میگفتن جاده زیارتی خراسان، یعنی بعد از شهادت امام رضا و رونق مشهد. ولی در این 150 سال اخیر کسانی که در حوزه تاریخ کار میکنن اسمشو گذاشتن جاده ابریشم. این کلمه جاده ابریشم یک عنوان تاریخی نیست، یعنی ما متون تاریخی مطالعه میکنیم چیزی به نام جاده ابریشم در متون 200 سال گذشته نیست، همین 150 سال اخیر. البته ما با این کلمه زیاد موافق نیستیم، چون که وقتی شما میگین جاده ابریشم تمام تمرکزتون میذارید روی کلمه ابریشم و بحث تجارت. ما اینجا دو تا کاروانسرا داریم، یک حمام داریم، یک بنای اینجا داریم که در واقع کارکرد تلگرافخانه رو داشته که الان بقایاش هنوز هست. ببینید که ما جریان تلگراف رو از زمان ناصرالدین شاه داریم و یک قبرستان تاریخی داریم. تا همین شاید 120 سال گذشته، تا همین 100 سال گذشته منطقه خراسان و منطقه این مناطق امنیت 100% نداشتن و اینها به شکل برج و برج بابو ساخته میشدن برای امنیت بیشتر. و جالبه که وقتی که کاروانیان اومدن غروب که میشده، وقتی میرفتن داخل کاروانسرا درا بسته میشده. توی خراسان تقریبا جایی رو نداریم که دو تا کاروانسرا مقابل هم باشن. یک حمامی رو ما اونجا داشته باشیم برای استحمام اینا. ثبت ملی شده و خوشبختانه یکی از این کاروانسرا مرمت شده. امیدوارم ان شاء الله کاروانسرای مقابلش هم مرمت بشه و به عنوان یک مجموعه به اصطلاح اقامتی با رویکرد به اصطلاح آشنایی با معماری سنتی مورد استفاده قرار بگیره. یک کارو چیز غیر بود. کارگر مردک. کارگر از قریبا میاد. احتیاط تو کن. برای چی تو کار میکنی؟ شما فکر شبات کار می‌کردی مثلا هفتاله می‌کرد ها؟ مثلا تو مثلا دنبال گنج چیزی؟ بله. روستای شریف آباد کجا هستیم؟ تو کدوم مسیر هستیم؟ بله. من بسم الله الرحمن الرحیم. من عرض خیر مقدم عرض می‌کنم خدمت همه دوستانی که امروز البته هوای خیلی خوب و بهاریه ولی یک کم البته سرد هست. ولی در این حال وقت گذاشتیم روز تعطیل اومدیم برای بازدید از بناهی تاریخی. عرض کنم خدمتتون که اینجا روستای شریف آباد. شریف آباد در قبل از دوره قاجار روستایی به نام شریف آباد ما نداشتیم. در دوره قاجار با توجه به اینکه مسیر جاده تهران به مشهد با توجه به اینکه تهران پایتخت میشه در دوره قاجار، مسیر رفت و آمد تهران به مشهد رونق پیدا میکنه و بعد تو این مسیر ما شاهد ساخت کاروانسراهای زیادی هستیم. علاوه بر کاروانسرای قدیمی تر خودش کاروانسرای دوره قاجار زیادی ساخته میشه. از جمله دو تا کاروانسرا که ما در منطقه به نام شریف آباد. شریف آباد یک منزلگاه هست که از سمت نیشابور به سمت مشهد که میایم در سلسله کاروانسراهایی که داریم دو تا رباط داریم به نام رباط اسحاق خانی و رباط نظام الدوله که البته نظام الدوله همون رباط شهاب الملک هم هست که حالا شهاب الملک که بعدا نظام الدوله میشه از حاکمان خراسان در دوره قاجار بوده و اسحاق خان هم در واقع حاکم محلی تربت حیدریه بوده. منطقه تربت حیدریه و زارو و روشخوار اسحاق خان قرایی بوده که ایشون هم در اینجا یک کاروانسرای درست میکنه، کاروانسرای اسحاق خانی و کاروانسرای شهاب الملک نظام الدوله. دو تا کاروانسرا هست که اینا مربوط به دوره قاجار هست. عرض کنم خدمتتون که از اینجا که شما به سمت مشهد تشریف میبریم ما دو تا مسیر داریم. یک مسیر میره از طرف به اصطلاح کوه‌ها به سمت دهقیبی میره و بعد میرسه به رباط ترور. یک مسیر هم از قسمت پایین‌تر داریم که میره به رباط خاکستری میرسه، از اونجا میره به رباط ترور. پس بنابراین از منطقه شریف آباد ما دو تا مسیر داریم به سمت مشهد. از این سمت هم به سمت نیشابور تعداد زیاد کاروانسرا داریم که کاروانسرای فخر داوود هست، کاروانسرای علاقه‌بند هست، کاروانسرای چهارحوض هست و کاروانسرای لنگر است به سمت به اصطلاح شهر نیشابور. مزیت منطقه شریف آباد اینه که تمام کسانی که از سمت جنوب خراسان یعنی می اومدن از طبس می اومدن به سمت
گناباد، از اونجا می اومدن به تربت ایدریه، از منطقه لنگر که یکم بالاتر هست می اومدن تو مسیر رباط شریف آباد. در واقع شریف آباد وضعیتی داشته که کسانی که از جنوب خراسان می اومدن و کسانی که از منطقه نشابور می اومدن همه از این مسیر می رفتن به سمت مشهد و تقریبا به ضرس قاطع با قطعیت میشه گفت که اینجا قسمت ثابت شده از جاده ابریشم است، یا به عبارتی ما بهش میگیم جاده زیارتی امام رضا یا شاهراه بزرگ خراسان. چند تا اسم مهم داره. در قدیم الایام میگفتن راه بزرگ خراسان و در یک زمانی میگفتن جاده زیارتی خراسان، یعنی بعد از شهادت امام رضا و رونق مشهد. ولی در این 150 سال اخیر کسانی که در حوزه تاریخ کار میکنن اسمشو گذاشتن جاده ابریشم. این کلمه جاده ابریشم یک عنوان تاریخی نیست، یعنی ما متون تاریخی مطالعه میکنیم چیزی به نام جاده ابریشم در متون 200 سال گذشته نیست، همین 150 سال اخیر که البته ما با این کلمه زیاد موافق نیستیم، چون که وقتی شما میگین جاده ابریشم تمام تمرکز رو میذاریم روی کلمه ابریشم و بحث تجارت، در صورتی که در بحث مسائل فرهنگی صرفا تجارت و بحث نقل و انتقال کالا مهم نیست. اون چیزی که در این مسیر مهمه نقل و انتقال فرهنگی، یعنی افرادی که تو این جاده می اومدن می رفتن، هندی ها، چینی ها، به اصطلاح ترک ها، عرب ها و تمام کسانی که اقوامی که از این مسیر حرکت می کردن، اینها برای ما مهمه، نه اون کالاهایی که خرید و فروش می کردن. چون وقتی شما کالاها رو فقط ببینید، اون جنبه فرهنگی رو نبینید، از نظر کلی این ارتباط آنچنان که باید دیده نمیشه. بنابراین به نظر ما همون شاهراه، یعنی تو متون تاریخی هم نوشته راه بزرگ خراسان، از نظر ما همون راه بزرگ خراسان یک کلمه با مسماتری هست. حالا بعدا جاده ابریشم. ببینیم ما اینجا 2 تا کاروانسرا داریم، یک حمام داریم، یک بنای اینجا داریم که در واقع کارکرد تلگرافخانه رو داشته که الان بقایاش هنوز هست. ببینید که ما جریان تلگراف رو از زمان ناصرالدین شاه داریم، یعنی حدود 150-60 ساله که ما جریان تلگراف رو داریم و این خیلی مهمه و اینجا یک فضایی داره به نام تلگرافخانه که اینجا تلگراف نصب می شده و تمام این سیم برق بوده و یک قبرستان تاریخی داریم. در مجموع چندین عنصر تاریخی داریم که اینها به اصطلاح با هم یک مجموعه تاریخی رو تشکیل دادن. خب یکی از این کاروانسراها کاروانسرای اسحاق-خانی هست که عرض کردم مربوط به اسحاق خان قرائیه و یک سنگ کتیبه داره، در اونجا مشخصات بنا نوشته شده و کسی که این بانی این خیر بوده و این بنا رو ساخته اصلا نگاه ایشون بوده که این کاروانسرا برای رفاه زائران امام رضا ساخته بشه که کسانی که اینجا میان برای زیارت اینجا فضای داشته باشه برای استراحت و تاریخ کتیبه کاملا مشخصه و فرم کاروانسرا از نمونه کاروانسرای سرپوشیده، ما اصطلاحاً بهش میگیم کاروانسرای سرپوشیده و کاروانسرای شاه‌ابوالملک از نوع کاروانسراهای حیاتدار مرکزی. پس اینا 2 تا فن فرمول مختلف معماری دارن. اون سرپوشیده است، البته یک حیات سرباز هم داره، ولی زائرین و اون مسافرین داخل فضای سرپوشیده استراحت میکردن. اون یکی دیگه به اصطلاح حیاتدار است و حجره‌های متعددی که دور حیات که همون سبک معماری دوره صفویه است. و منطقه جالب اینه که اگه دقت کنیم پلان این 2 تا بنا اولا خب مربع مستطیل هم و بعد جالبه که
اطراف این بناها برجن، یعنی اینها به شکل قلعه ساخته شده. هم رباط شهاب‌الملک نظام الدوله و هم رباط اسحاق‌خانی هر دو از بیرون که نگاه میکنه حالت دژمانند دارن و برج و بارو دارن و روی تمام این به اصطلاح برج‌ها شما یک روزناهایی داریم. میبینیم که اینها برای حفاظت از اینجا تفنگدارا اون پشت به اصطلاح در داخل پشت بام یا در داخل بنا مستقر میشدن برای حفاظت و امنیت بیشتر. من یه پرانتز می‌کنم واسه با عزتون. اشاره اینا رو اگه اجازه بدیم بریم دقیقاً کنار کاروانسرا، چون دوباره تکرار. من از این نظر میخوام بگم که تا همین شاید 120 سال گذشته، تا همین 100 سال گذشته منطقه خراسان و منطقه این مناطق امنیت 100% نداشتن و اینها به شکل برج و برج و بارو ساخته میشدن برای امنیت بیشتر. و جالبه که وقتی که کاروانیان می اومدن غروب که می شده، وقتی می رفتن داخل کاروانسرا درها بسته می شده و اصلا یکی از خاصیت کاروانسرا همینه که امنیت جان مردم، امنیت مال مردم رو حفاظت. بنابراین این فرم قلعه مانندشون به دلیل اون کارکرد میشه. حالا جالبن اینا، ما تقریبا توی خراسان تقریبا جایی رو نداریم که دو تا کاروانسرا مقابل هم باشن و یک حمامی رو ما اونجا داشته باشیم برای استحمام اینا. یه جای مناسب فردی است از نظری که دو تا کاروانسرا در مقابل هم، یک مجموعه رفاهی هم کنارش هست و به عنوان به اصطلاح یک مجموعه به اصطلاح ارزشمند ثبت ملی شده و خوشبختانه یکی از این کاروانسرا مرمت شده. امیدواریم ان شاءالله کاروانسرای مقابلش هم مرمت بشه و به عنوان یک مجموعه به اصطلاح اقامتی با رویکرد به اصطلاح آشنایی با معماری سنتی مورد استفاده قرار بگیره. اهتمام ما هم همینه، دوست داریم اینجا واقعا مرمت بشه، از این حالت در بیاد. توی این 10 سال گذشته رو دوستانی که اینجا ساکن هستن باید در واقع تایید بکنن یا تایید میکنن که خیلی هزینه شده اینجا، چه زمانی که میراث فرهنگی هزینه میکرد، چه زمانی که سرمایه گذار اومده هزینه داره میکنه. نگاه ما اینه که واقعا اینها تبدیل بشن به بناهای قابل استفاده، رونق پیدا بکنن. این روی کرده ما در آینده ان شاءالله اینجوری خواهد توکل بکنم. آنجا شما مقابل خدا سخناتان گفتیم، ما هم در مقابل خود ما چند تا سخن داره. بله حتما. این از آجا بزنیم میکروفون رو بزنیم. نه اینو میخوام آزاد بگیم، اصلا آزاد به اصلا محیط باشه. الان به نظریت ما که خرج کردن و هزینه کردن همش فرسوده شده. شما از خانه که در شدین فیلم بگیرین ببینید اینا چیکار کردن. یک بالای رباط خراب نمیکردن، دست نمیکردن، کارش بیدر. این نردشون آب میامد پایین. الان تمام بقلا زرد شده، این آب دیگه نیمیه پایین بالا. خرابی خیلی بالا بود. آجر فرش بدلین سطحی مثلا خیلی مرتب. الان بالاشو داغم کرد. شما مرد در شدن این آدم میگه درست. من توضیح میدم خدمت شما این رو. من خدمت توضیح میدم، حالا بفرمایید شما. ما میگیم که مثلا شما این رو برداشتین مرمت کنید، نه که دیگه یک گوشهش خراب کنید. الان ما ازم خانم در باشم میگم نگاهی عمر دوری بوده، الان دیدی تر در آمده. اون معمارایی که مثلا میان اینجا کار میکنن، دستور کار میدن، باید کار کشته بشه، بفهمن چکار. درست. یا بالا شد خراب. اردوان همی بود دیگه، حالا باقی شباد. خب حالا میگن که عیبش رو گفتین، حسنش هم بگین از را. حسن چیش؟ حسنی که آمدن اینجا رو درست کردن، از اون حالت مخروبه در آوردن، آشغالاشو در آوردن، تمیزش کردن. بله. توش اونش هم بگین بی زحمت. این که خرابی زیاد نداشت. او در حالی که حالا به قول قدیمی هم میگن برق زد یا فلان، یه تیکش آمد پایین. درسته. او رو مرمت خوب کردن، ولی این
خب اون که آمده بودن جوب آب کنارش باز کرده بودن و آب افتاده بود زیر این برجا، دیوارا رو خراب کرده بود. من از 30 سال پیش اینجا یادم میاد بله. که آمدیم ما جوب آب رو با چه زحمتی بردیم اینور روی راه گذاشتیم و بعد چقدر هزینه کردیم، برجا رو درست کردیم، دیوارا رو درست کردیم. بله. این از این موضوع. شما که داخلش که یادتون میاد داخل همین رباط اسحاقخانی چقدر آشغال بود، چقدر بود، بله. زباله بود، چقدر خاک بود، بار شما چقدر بار بود. خب مرمت نشده بود. نه داخلش رو من میخوام بگم. بله. خب این از این موضوع. میامدن مثلا یارو دام داشت تاخته بود نمیزد دیگه ما بود تو همون. خب ببینید ما که آمدیم اینجا رو تمیز کردیم. بله. الان مثل دسته گل شده داخلش. تمام کثیفی ها رو تمیز کردیم، تمام اون دیوارهای سیاه و زغالی رو همه رو تمیز کردیم، آجرها رو شستیم. بله. کفش آجر فرش کردیم. دیگه دیدین اینا رو که. اینا رو همه رو دیدیم. بعد گنبداش رو از داخل چقدر کثیف بود، پر از در واقع لایه‌های سیاه بود دیگه. سیاه. اینا رو ما درست کردیم. بله. ببینید من صحبتم اینه که ما باید همه چیز رو با هم ببینه. بله. یکی ناودونی ها رو اونجا گذاشتن این شوری داده یک دلیل فنی داشت. بله. شما یادتونه که ما حدود 18 سال پیش 20 سال پیش 18 سال پیش اومدیم پشت بومش رو خالی کردیم، چقدر از اون بالا خاک ریختیم پایین و با ماشین بردیم. یادتون است؟ بله. چند کامیون ما خاک بردیم؟ بله. شاید 200 کامیون. 200 ما که آمارم 225 کامیون بوده خاک. ببینید وقتی بنای تاریخی، حالا من نکته خدمت شما عرض کنم، اون بحث نگهداری و حفاظت. خب آقای عزیز شما مفرمایید مثلا بعض نگهداری و حفاظت شما میری یه انگشتار پیوند بزنید سالم کنی نمیه دیگه یکیش قطع کنی. از اینجا مثلا نیم کیلومتر شکر خاک روشه آشغالش رو جمع کنی از این بر پشت بوم بشه خراب کنی نمیشه دو نه باید هم آهنگی. درست، کاملا درست. من نکته بگم. ببینید وقتی که ما آمدیم اینجا در حدود 20 سال پیش شروع کردیم به مرمت، قرار بود که میراث فرهنگی اینجا رو مرمت کنه خودش استفاده بکنه. بله. اون حمام هم که یادتونه چقدر وضعیتش خراب بود و افتضاح بود و نه، چون من دیدم اینا رو ها. اصلا من خودم چون شما با کسی صحبت میکنی که من 30 سال مسیر دارم میرم. بله. تک تک آجرها رو من میشناسم، داخلش اون دیوار پشتش که افتاده بود یادتونه که. بله. من صحبتم اینه، انتقاد شما درسته ولی نکته اینه که زمانی که ما اومدیم این رو مرمت خاکشو بالاشو برداشتیم دوباره کاهگل کردیم، توقع ما این بود. البته شما توقعتون درسته، ما باید سالهای بعد که برف اومد اینجا، بارون اومد اینجا، باید یک نگهبان میفرستادیم که برف اینجا رو بندازه. ولی از همین روستا یک نفر نگفت آقا محض رضای خدا بذاریم ما برف همین بالا پشت بوم همین رباط بندازیم. یک نفر نگفت آقا محض رضای خدا. ما هم نیومدیم کار. درست میگین ها. الان خونه شما اگر برف که میاد برفشو نندازین بعد از یک سال همینجا شوره میکنه. اینو میخوام بگم درسته در قدیم الایام. من این نکته رو بگم ببخشید بس اصلا شاید حاشیه بره. الان مسجد شما مسجد بی قشنگی شما اونجا ساختید، زمانی که برف میاد میگه مردم بریم همین برفشو بندازیم. بله. درسته یا نه؟ بله. حالا این رباط هم که شما میدونید که رباط برای امام رضا ساخته شده، برای ظاهر امام رضا ساخته شده. بعد از اینکه ما مرمت کردیم یک نفر رفت بالا پشت اون همونجا برفشو بندازه. شما رفتید میگه همین جوبه همین جلوی ناودنی رو تمیز کنید که آب بره بیرون. هیچ کس نرفت. ما هم شما به عنوان یک آدم متدین و ارادتمند به امام رضا یه بار زنگ زدین که آقا این داره ناودنی آب میده، من برم بالا پوشم همین جلوشو بردارم یا آشغال گیر کردم. ما همکاری داشته بیشتر کاراشم خود ما انجام میدیم. آقای سیدی با در ارتباط برف میامد اسم آقای سیدی نهرو میشه. حالا بفرمایید. برف میامد پارو برمداشتون خودم رفتم بالا. وقتی که آمدن از میراث نمیدونم از کجا در گذاشتن قلف ببند کردن ما از دیوار که نمیتونستیم بریم. این جریان افتاده. خب نگفتن کسی هم به ما.
خب ما هم دیگه از این حالا طرف برنامه نبود. ببین اعتبار تو دولتی که حمام من کلام شکر حمام بغلش مسجد حسینیه اینا رو ما با بچه ها در میون داشتیم اروی برف اینا رو اول تمیز کنیم بعد برن خانه خودسر اینا واجب داره. درست. خب وقتی که میبینیم در گذاشتن و در گذاشته بودن اگه قلف کردن ما دیگه دیوار در مجموع رو ببینیم مالک این روستا و مالک این بناها شمایی، اینها مال اجداد شماست. وقتی میگیم شریف آباد میگن چه انسانهایی بودن که این ساختمانها رو ساختن، این بناها رو ساختن، باعث افتخار شماست. میراث فرهنگی مثل این دو تا رباط در همین خراسان 250 تا ما رباط داریم. هر روستایی رباط خودش رو داره، هر روستایی بنای خودش. اینجا افتخار شماست، اینجا اجداد شما اینجا ارادت داشتن، به زائرین امام رضا خدمت میکردن به نیت خیر. میخوام بگم ما و شما نداره. گوش میکنی؟ در هر جهت این بناها آثار و میراث بسیار ماندگار اجداد شماست. این بخوام خدمتتون بگم، ما هم هر کسی هم که بیاد اینجا مثل همین 300 سال گذشته مهمان شماست. ما با کمال افتخار دوست داریم اینجا رونق پیدا بکنه. این بناها بناهای فاخری هستند، بناهای فوق العاده ارزشمندی هستند. باور کن حالا من شاید ابراز بشه، آجر با آجر اینا باید با طلا بگیرن، اینقدر اینا ارزشمندن. اون تاق‌زناشو دیدین داخلش گنبداش چقدر زیباست، اصلا آدم مات و مبهوت میمونیم. ما خود با کلانگوشه من کلام شکر از غربات کار میکردیم، اینا همین ساختمون رو برداشت داشتم کار. یک زمان از میراث فرهنگی به چه ما شغلی دادم، گفته بود از دیو آجر رباط در کار میکنن. همین رو فیلم برداری رو بگیر به من گفتن آقا بیم برین تو حیات، منیم خود تو برین. اگر شما اینقدر آجر رباط در کرده ما این ساختمون کلا مقابل ماله گریمش هم ماده هرچی دیوار نگاه ما چیزی نیسته. کدام ما داریم اینا رو نگه داریم و با توسط بچه ها برسش ها بگیریم در بچه ما این کار نمی کنیم. اینقدر آجر اگه به دست ما میدیدن ما رو مبردن بالا که ما حالا که نیم بالا شو برداشتن آجر شخراب کردن در گذاشتن ما رو از رباط انداختن بیرون. ما جا نداشتن مرمتون بکن گلا از نشابور می آمدن شب تو همین رباط مماندن دیگر. 2 شب 3 شب برخید ما رفتن همینجا مماندن دیگر. آخور داشت خیلی بعدش دیگر مثلا رداش هست اسب داشتن فخر داشتن و بستن. از اینجا همه استفاده میکردن از این رباط دیگر. کم کم آمدن در گذاشتن دیگر رابطه مردم قطع شد. بعد وقتی هم گلا ها می آمد نمیتونستن جایی نداشتن. این رباط هم که فنا نداشت. یک موقع بوده که خود ما چند سال هم یه لبه هوای همین رباط ها می آمدن خب در پیکر ندادن چه دیدم در خانه صدا بودن فلانی بعد ما گلا ما دیابون مونده چکار کنیم گفتم بیا بدن تو های اینقدر اینا به خود شما مطمئن بودن دیگه وقتی که در قول شد دیگه همش یک بنده خدا چه حجرشون بگم اینجا اجاره که در در گذاشته بود دیگه رو نمیدن. بله ببینید در هر حالت نگاه میراث فرهنگی و نگاه دولت و نگاه مردم اینه که اینها مرمت بشن، اینجا اقامتی بشه. اصلا آقای امانی نیتشه که اینجا رو تبدیل کنه به یک جایی که توریستا بیان، مردم بیان، رفت آمد بشه. در نهایت باز اقتصادش برای شما مثبت میشه ها. این شاید شما در نقطه اول منفعت نبرین ولی در کل منفعت میبرین، در کل، در مجموع. تأکید ما با آقای امانی میدونی چی بوده؟ گفتیم آقا برای آینده از نیروهای خود همین روستا استفاده کنیم برای خدمات. این چکر بله خواهش ما کارگر داشتیم اینجا کار میکنیم. حالا ما نمیدونم شما با آقا امانی چی کاره، ما هم هر که دیدمونه درسته اقوام دوستین. نه ما میراث فرهنگی ما آقای امانی سرمایه گذار. بله آقای امانی یک کارو که غیر قانون یک ما دست به قرآن کارگر ما درک
چه روستا کارگر از غریبه میاد. کارگر جای ولی دیگه می‌آورد خودش. خانم اینجا رباط اینجا او امانی که شما میگین او برای سرمایه خودش کار کرد. بله. التیا تا صبح کار میکنه. برای چی تو رباط کار میکنه؟ ما اینقدر میدونم. متوجه نشدم. دیگه برای همین که میگم مثلا کارگر از جای دیگه می آورد مثلا به چه قدر یکی به چه خودم کارگر مثلا چند وقت کارگر این رباطا اینقدر ها سرمایه داشته که ها متوجه. کل کشور شما فکر شبا که کار میکرده مثلا حفاری میکرده ها؟ منظورتون اینه مثلا دنبال گنج چیزی؟ ما نمیدونم از اوش بله. موقع اونشه نه از اوش نه همین که کارگر همون که کارگر مثلا قرآن بدنم قسم میخورم التیا تا صبح بری چی کار میکنه؟ تعطیلی نداشته 24 ساعت کار میکنه. بله در غرف میکردم شب کار در میکنم مجموعه رو ببین اصلا از این حرفا گذشته ما گذاشته دیگه آنو من نگاه میکنم الان رو نسبت به 20 سال پیش هرچی در اونده کار من میگم ببین یک بنده خدای آمده ما اصلا خدمتتون که شما یادتونه که مغازه ها و این مدرسه کنار رباط بود. بله. الان به نظر شما که این با شما گفتگو میکنیم با بله شما به عنوان کسی که در مجاورت رباط داره زندگی میکنیم از همه بهتر میتونیم قضاوت بکنیم این کاری که مسیری که ما داریم میریم به عنوان میراث فرهنگی درسته یا نه. ما یادتون باشه اونجا مدرسه بود، شعبه نفت بود، چقدر زباله‌دانی بود، آشغالدونی بود. اینو ما برداشتیم با چه مکافاتی، هرچند که هنوز باید پول بنده خدا رو بده، با چه مکافاتی تمیز کردیم، اون دیوارا رو برداشتیم، اون وضعیت رو درست کردیم. به نظر شما کار خوبی کردیم کار بدی کردیم؟ نه خوب کار کردن. خوب کار کردن، ما نمیگیم که بد کار کردن شما. خب بس این کار خوبی بوده. پس پس حرکتی که ما داریم میکنیم ما نمیگیم شما اینجا بده چی کردن. ما دوست داریم باز شما خوشحال باشیم. خوشحال ما که نمیگیم ما دوست داریم شما خوشحال باشیم. ما دوست داریم که اینجا رونق پیدا بکنه. با آقای امانی در قراردادی که بستیم گفتیم نیروهایی که اینجا دارن کار میکنن حتما باید روستا باید ازش امضا گرفتیم در آینده. بله شما کار در انجام داده او انجام نداد. نه خب هنوز الان گرفتارش میکن. الان ما تلاش کردیم کار انجام بشه، اونم آمده 20 میلیارد خرج کرد. خب الان این وسط اداره اوقاف اومده نمیذاره کار کنه. شما در جریانی میگه بله اداره اوقاف الان نزدیک که 2 ساله اومده مانع شده، میگه این رباطا مال منه. آقای امانی باید بیاد با من قرارداد ببنده. آقای امانی اشتباه کردن اونجا همین بود که اداره اوقاف این رباطا کلا تو زمینای قاسم آبا بود. قاسم آبا بیشتر زمیناش اوقافی بود. بله. بلکه اسحاقخانی بیشتر دست قاسم آبا بود. اینا با آقای سعیدی رفتن سندا رو تخل پخل کردن، همون زمان به نام شریف آباد گرفتن که امتیازش بخوره تو شریف آباد. برای رباط مال قاسم آباد رو ملک قاسم آباد. الان این دو قناه درسته ها. اصلا تو اون سنگ کتیبه هم نوشته قنات قاسم آباد نوشته. کتیبهش هست دیگه. حال تو کتیبه نکن. موضوع چیز دیگه است. موضوع اینه که یک شخصی به نام اسحاقخان قرایی آمده قنات قاسم آباد رو خریده، وقف این 2 تا رباط کرد. وقف این رباط اسحاقخانی کرد. گفته آقا از محل درآمد قنات قاسم آباد از پولی که میگیرن هضمه کنن که زائرین امام رضا توی این رباط میان اذیت نشن. پول نگیره شب بابت اقامت. هر دلیل. متولیش هم کیه؟ امام جمعه مشهد. من صحبتم اینه یک آقایی ایکس هر کس آمده سرمایه‌اش رو 20 میلیارد خرج کرده. این از اون وضعیت افتضاحی که شما خودتونم دیده بودین که چقدر وحشت. اصلا وقتی شما واردش میرفتین از کک نمیتونستین. شما که یادتونه آمده سرمایه‌اش رو خرج کرده، این رو مثل دسته گل درست کرد، مرتبش کرده، خرج کرد. الان میخواد به بهره برداری برسونش.
اصلا میگم اوقاف نه فرمانداری نه بخشداری نه شورا. باید بگه آقای عزیز، آقای ایکس، تو که آمدی سرمایه‌تو بند کردی بیا بهره برداری کن. اشکالی نه که بیاد مانع بشه. اداره اوقاف 20 سال پیش کجا بود که ما آمدیم خرج کردیم؟ اداره اوقاف وایساد هیچی نگفت تا روزی که آقای امانی میخواد درشو باز کنه. خب خیلی بده این. خب نباید این کار رو بکنه اداره خب نباید این کار بکنه. 20 میلیارد طرف آبروی ما یه وسطه. آقای امانی رفته از دست ما شکایت کرده بود آقای ربات شما به ما دادی، این آقا نمیتونه من کار کنم، 20 میلیارد من اینجا سرمایه‌ام گیره. ببینید شما از این زاویه نگاه کنید، اگر اینجا راه میافتاد حداقل شبی حداقل 10 میلیون 20 میلیون درآمد داره اینجا. خب اگر این راه میافتاد چه اشکال داشت؟ الان مثلا 2 ساله، الان 2 سالی درش بسته است. الان باید چیکار کنم؟ چاره چیه؟ چاره اینه که چرا با هم هماهنگ نمی‌کنی؟ نمیشه از دست اوقاف فرار کرد. اینا همیشه همینجوری. اصلا حالا موضوع میدونی چیه؟ موضوع اینا همه چی دست اینا بوده دیگه. نمیشه از دستشون. از ساعت اول شما که خودتون ماشین اینا می‌خواسته هم اوقاف هم میراث فرهنگ باید با هم اینا نگه میراث فرهنگ ما نامه نوشتیم اداره اوقاف. ببینید گفته مال اوقاف هم هست. من نکته بگم ببخشید بس اصلا بحث از یه جای دیگه. نه بس نیست. نکته میگم آقا نکته بگم چیه؟ الان اداره اوقاف هیچ سندی نداره. میراث فرهنگی سند داشت. میراث فرهنگی توی 30 سال گذشته رفته سند گرفته. سند دولتی گرفته. ما بر اساس سند دولتی اومدیم قرارداد بستیم. اداره اوقاف چیکار کرده؟ رفته شکایت کرده، سند ما رو باطل کرده. ولی خودش سند نیاورده. خب به نظر شما اوقاف سندش کجا بوده؟ اون زورش زیاده. شما چقدر ساده؟ بالاخره به اسم او بوده می‌خواسته رضایت حاصل کنه. ببینید وقتی دولت به شما سند میده، وقتی به شما سند دولتی میده، همسالتون بیاد ادعا بکنه که حرفش نمیرسه که. قول فرمایش شما زورشه. ما میخوام برم امروز سند بگیرم. خیلی دیر. میگم بابا این ملک مال ماه. دولت نباید رد کنه بابا این ملک مال ما هست که سند بده. به شما سند داده. دولت به شما سند دولتی داده. این سند مال شما میتونه ساختن یکی من ادعا میکنه. همین دیگه. من صحبتم اینه، ما دعوای بین میراث و اوقاف هرچی هست سرمایه گذار نباید وسط گیر کنه. شما فرض کن مال خودتی 20 میلیارد شما جا خرج کنید.